کاملا بی صدا، گاه مثل یک رؤیا. کاملا بی صدا، گاه مثل یک رؤیا، آوازی دور در تو طنین می‌افکند. نمی‌دانی چگونه ناگهان آمد، نمی‌دانی چه از تو می‌خواهد و مثل یک رؤیا کاملا آرام و بی صدا دوباره فرو می‌نشیند و محو می‌شود به سان آمدنش. چونان که ناگهان در گیر و دار ازدحام خیابان، اغلب در میانه زمستان رایحه‌ای از گل رز بر تو بوزد، آنگونه که یا بعد و آن زمان که یک تصویر از روزهای فراموش شده دور کودکی با چشمهای پرسان روبروی توست، کاملا خاموش و آرام همچو یک رؤیا. نمیدانی چگونه ناگهان آمد، نمیدانی چه میخواهد از تو و همچو یک رؤیا کاملا خاموش و بی صدا دوباره رنگ میبازد و محو میشود به سان آمدنش.